همینطور که میبینید رسیدیم به مرحله نصب کلید پریز و هالوژنا. ما الان ساختمون مرحله گچکاریش هم به پایان رسیده، سرامیک کاری به پایان رسیده و همه چی آماده است واسه اینکه یه برقکار بتونه ساختمون رو تکمیل کنه و تحویل بده به مالک. خب ما وقتی که میایم داخل ساختمون میبینیم که ساختمون گچکاریش تمام شده. یه سری کارا قبل از اینکه بخوایم کلید پریزامون رو ببندیم روی کار باید انجام بدیم. بریم ببینیم که اون کارا چیه و چی کارایی باید انجام بدیم. همینطور که میبینید این قوطی‌ها الان طوری که گچ شده یه جاهایی گچ تجاوز کرده تو حریم قوطی، یه جاهایی هم عقب مونده. مثلا این قهوه‌ای که میبینید این الان خود قوطیه و گچ مونده عقب‌تر. یه جاهایی هم گچ اومده روی قوطی رو گرفته. ما اولین کاری که میکنیم قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ کلید پریزا اینه که باید اینا تراشیده بشه و دور تا دور فرم قوطی و گچش هم همون اندازه بشه. این کار رو باید میتونین با گچ، حالا چون بافت ضعیفی داره و محکم نیستش، میتونین با یه پیشگوشتی ضربه خور با یه دونه چکش سبک یا یه انبرده است این کار رو شروع بکنید. حالا من چند تاشون انجام میدم تا شما مشاهده بکنید و متوجه بشید چیه قضیه. برای جاهایی که گچ از قوطی اومده جلو، این خیلی مهمه که پشت گچ خالی باشه یا پشت تا انتهای قوطی پر باشه. وقتی که تا انتهای قوطی پر باشه شما باید لبه تخت پیشگوشتیتون رو بذارین روی جایی که میخواد خراب بشه و بعد ضربه رو بزنید. ولی جایی که پشتش خالی باشه نیاز اصلا به پیشگوشتی نیستش. با لبه انبردستتون به این حالت ضربه بزنید میتونید گچ رو خراب بکنید. ببین الان این پشتش خالی بود، قشنگ خودش کنده شد. ببینید لب به لب قوطی هم در اومده. دور تا دور قوطی باید به این شکل بشه. این الان این قوطی آماده شده برای نصب کلید پریز. ببینید اگر یه جارو برقی هم همراهتون باشه که اینجور مواقع که میخواین کنده‌کاری رو انجام بدین، یه جارو برقی هم مکش گرد و خاک رو انجام بده که داخل لوله ها چیزی نره. ببین الان من اینجا لوله نداشتم رو به پایین، نگرانش هم نیستم. ولی وقتی لوله دارین این قطعات ریز گچ امکان داره که بره داخلش. بهتره که با دیگه جارو برقی مکش کنید که این آتش‌خالا جمع بشه توی جارو برقی و دیگه توی ساختمونی هم که ترتمیز شده دیگه کف ساختمون کثیف نمیشه. الان توی این سه تا قوطی گچکار خودش اومده قسمت‌هایی که گچ تجاوز کرده بوده به قوطی همون موقع که خیس بوده با یه لبه چاقوی چیزی اینو تراشیده. مشخصه که ببینید حتی خط چاقوش هم اینجا یه ذره‌اش مونده. مشخصه که اینو وقت گذاشته و تمیز در آوردتش، ولی روی اون یکی‌ها این کارو نکرده. البته گچکاری که این قوطی‌ها رو گچ کرده با گچکاری که اون قوطی رو گچ کرده بود متفاوت بود. این یکی گچکار یه مقدار وقت و زمان بیشتری میذاشت، هم فرمای هالوژنا رو داخلش رو تمیز میکرد، هم قوطی‌ها رو، که گچش مزاحم کار دیگران نباشه. ما یه چیزی رو باید یاد بگیریم که به کار همدیگه احترام بذاریم و کار ما باعث زحمت بیشتر تو کار دیگران نباشه. یعنی من برقکارم نیام یه جایی زخمی بکنم خراب بشه که گچکار بخواد دوباره مجبور بشه بیاد گچش بکنه. الان این فرم هالوژن اصلا دیگه مشخص نیست، دور تا دورش رو گچ کلن پوشونده و گچکاری که اینو گچش کرده اصلا به خودش زحمت نداده که بخواد گچش رو بتراشه. الان من برقکار هر جوری هم این فرم رو بخوام ترتمیز در بیارم داخلشو
یه جاهایی به گچ آسیب میرسه. هر چقدر هم ضربات هم آرومتر باشه و با دقت باشه، بالاخره چون اصلا فرم مشخص نیست یه خورده آسیب میبینه. بهتره که الان بیا این یکی رو بگیر. ببینید اینجا مشخصه که اصلا به کار برقکار اصلا احترام نذاشته. خب این نشون دهنده اینه که کار خودش هم دقت لازمو نداره. توی کار گچکاری، گچکار باید تمام فرما رو مثل این فرم و اون فرم در بیاره. اصولا برقکارا وقتی فرم رو روی راویز میبندن، همه فرما میچسبن به زیر راویز. یعنی یه برقکار نمیتونه که یه فرم رو پشت راویز ببنده یا از راویز 5 سانت بیاره پایین تر. همه فرما روی خود راویز بسته میشه. این جاهایی که میبینید یه مقدار گچ بیشتری خورده، یعنی فرم مونده پشت یا فرم لب به لب گچ شده، این به خاطر خطای کار راویزه که راویز صاف نبوده و گچکار برای اینکه سقف صافی به دست بیاره مجبور شده که گچخور یه قسمت رو زیاد کنه، یه قسمت رو کم بکنه. برای همین یه مقدار یه جاهایی تو فرم مونده بالا، یه جاهایی هم پایینه. این هم الان تابلو کلیدهای مینیاتوری مونه که لب به لب گچ در اومده. این ساختمون خیلی تیغه هاش کج بود، خیلی جاها گچخورش زیاد میشد، خیلی جاها کم میشد. وسط کار گچکار مجبور بود که بیاد دوباره گچخورش و کرماش رو تغییر بده. برای همین یه جاهای قوطی‌های ما مونده 1 سانت مونده، نیم سانت مونده داخل، یه جاهایی هم مثل این قوطی لب به لب کار در اومده. ما همه رو تو این حالت کار گذاشتیم، ولی خب یه جاهای تغییر پیدا کرده. ما توی این تابلو مینیاتوریمون هم باید این ریل رو باز کنیم که بتونیم اینجا ترمینال‌های نولمون و ترمینال ارتمون رو ببندیم. این ترمینال‌ها اصلا به درد بخور نیستن برای این کار. طبقه بالا رو میذاریم، ریل بالا رو میذاریم برای کلید مینیاتوریامون. این قسمت پایین هم میذاریم برای نولمون و ارتمون که یه قسمت بیاد نولا بسته بشه، یه قسمت ارت و فازا هم بره بالا، خیلی تابلو مرتب و شیکی در بیاد. این فرم الان گچ میزون فرم در اومده و نه نیاز به تراشیدن داره نه کار دیگه. فقط باید سیما سربندی بشه و پنل هم نصب بشه و جا بخوره. اما این یکی فرم برو عقب‌تر گچ نریزه روش. این یکی فرم همینطور که میبینید گچ بیش از حد اومده روی فرم و نیازمند اینه که ما این گچ رو بتراشیم. خب برای اینکه ما این گچ رو بتراشیم من اکثرا با دریل بتونکن 3 کیلویی این کارو میکنم که هم ضربات ضعیفتری داشته باشه، هم پشت سر هم و مداوم باشه، کمترین خرابی رو به بار میاره، خیلی هم کار سریعتر انجام میشه. ولی خب الان ابزار رو نیاوردم بالا، مجبورم که حالا با دست نشونتون بدم. ببینید جایی که فرمتون هست رو در نظر میگیرید، هلوش 3-4 میل جلوترش نوک پیشگوشیتون یا حالا قلم دریلتون رو میذارین و ضربه رو شروع میکنید. خب دوستان الان این فرم دورش باز شده، این سر سیم هم احتمالاً لای این گچه گیر کرده که در نمیاد. حالا باید دست بندازم داخلش رو درش بیارم. بیشتر از این نیاز نیستش. ما چون فرم 8 گذاشتیم و سایز پشت به پشت فنر هالوژنمون هم هلوش 7 سانته، برای همین نیاز نیست که کامل درش بیاریم. یه چند تا نکته رو بگم. برای اینکه با قلم تخت یا پیشگوشتی بخوایم بکنین، حتما که نوک پیشگوشتیتون به حالت فرم باشه.
یعنی ببینید الان من اینو اینجوری بذارم امکان داره این ترک بیش از حد بخوره و سقف خراب بشه، ولی وقتی اینجوری بذارم همین یه تیکه رو میکنه و تجاوز به اون بر نمیکنه. و موقع ضربه زدن با انبر دستتونم هیچ موقع با این قسمت ضربه نزنید. این قسمت ضربه زدن باعث میشه که این پیم گیریپاچ کنه و صفر بشه انبر دستتون، ولی خب با این قسمت ضربه بزنید هیچ اتفاقی نمیفته. این قسمت یا این قسمت برای ضربه زدن بهتره. درسته باریک‌تره، احتمال داره بخوره این ور اون ور، ولی خب حداقل ابزارتون از دست نمیدید، مخصوصا اگر ابزار گرون و خوب یا خریده باشید. بذار اینم درش بیارم ببینم. اینم از این. همینجوری باید تمام هالوژن‌ها رو دورشون رو خالی بکنیم که بیایم نوبت سربندی پنلا برسه و ببندیمشون سر جاشون. اول باید ما خالی کردن زمینه، اول باید این گچ‌ها رو بکنیم که زمینه کارمون آماده بشه، چه برای هالوژن‌ها چه برای کلید پریزا. پس اولین کار میشه این. خب پس تا اینجا کار متوجه شدیم که تمیزکاری قوطیامون و فرمامون از همه چی واجب تره برای اینکه بخوایم ادامه کارمون رو انجام بدیم. برای اینکه مراحل بعدی کار توی یه ویدیو خیلی طولانی میشه و حوصله سربر میشه، من سعی میکنم که بستن کلید پریزا و پنلا رو، سربندی ها رو توی یه ویدیو دیگه بذارم. این ویدیو فقط میمونه برای اینکه ما به چه شکل بتونیم زمینه کارمون رو آماده بکنیم برای نصب کلید پریزا و پنل هالوژنا. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.